سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. اگر به داستان‌ها و سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. سرگذشتی که امروز میخوام براتون تعریف کنم از طرف النا جون 39 ساله برامون فرستاده شده. النا جون تعریف میکنن که فرزند اول خانواده هستن و خواهرشون 5 سال و برادرشون 7 سال ازشون کوچکترن. میگن که زندگی کاملا معمولی و در حد متوسط داشتیم. از وقتی که یادم میاد پدرم چند تا زمین داشت که تو شهرستان خودشون بود و به ارث بهشون رسیده بود. پدرم و برادرها و عموها سر این زمینا با هم اختلاف داشتن. به خاطر اختلافات زیادشون هر کدوم اجازه نمیدادن که تکلیف این زمینا مشخص بشه. از طرفی دولتم ممنوعاتی گذاشته بود برای خرید و فروش این زمینا. همیشه پدرم میگفت اگه کار ما درست بشه و این زمینا فروش بره زندگیمون از این رو به اون رو میشه. سالیان سال به همین منوال گذشت و وقتی که دیگه من 18 ساله شده بودم یه خواستگاری داشتم به اسم محمد. محمد دانشجو بود. 3 تا بچه بودن که محمد بچه آخر خانواده بود و وقتی که اومدن خواستگاری و با هم صحبت کردیم گفت من فعلا دانشجو هستم. سال آخر دانشجوییمه. اوایل زندگیمون شاید یکم برامون سخت بگذره ولی با هم سعی و تلاش میکنیم و زندگیمون رو با هم میسازیم. بعد از اینکه درسم تموم بشه استخدام میشم توی یه شرکت یا اداره معتبر و زندگیمون رو به راه میشه. من وقتی که رفتم و صحبتهای محمد رو به خانوادم انتقال دادم اونام گفتن محمد درست میگه. یکم تحمل کنی همه چیز درست میشه. محمدم پسر محجوبیه، هم با ایمانه هم خانواده خوبی داره. اینا بسته برا تشکیل زندگی. بقیه‌اش هم درست میشه و خدا باهاتون همراهی میکنه. منم که هم محمد رو دوست داشتم هم دیدم خانوادم هم موافقن قبول کردم و تو سن 18 سالگی با محمد ازدواج کردم. پدرم تا جایی که میدونست و در توانش بود برام جهیزیه تهیه کرد. پدر شوهرمم یه عروسی خیلی جمع و جور برامون گرفت. محمدم با پسندازی که داشت تونست یه آپارتمان کوچیک و جمع و جور اجاره کنه و بریم سر خونه و زندگیمون. اوایل ازدواج همونطور که محمد گفته بود زندگیمون به سختی پیش میرفت چون نصف روزو مجبور بود بره دانشگاه و فقط نصف روز میتونست کار کنه. به خاطر همین درآمدش خیلی کم بود ولی من چون چاره ای نداشتم مجبوردم که تحمل کنم به امید روزی که درسش تموم بشه و استخدام بشه و بره سر کار و از اوضاعمون بهتر بشه. 1 سالی به همین منوال گذشت تا اینکه بعد از 1 سالی که دیگه درسش تموم شد با نظر و نیاز و تلاش یه آشنایی پیدا کردیم که محمد رو به یه اداره معرفی کرد و محمد اونجا مشغول به کار شد. فکر میکردم وقتی که استخدام بشه دیگه این سختی ها تموم میشه ولی بعد از اینکه رفت سر کار حقوقش خیلی فرق نداشت. یکم بیشتر از قبل شده بود ولی بازم باید با حساب و کتاب خرج میکردیم. حتی هر موقع میرفتم خرید باید به همون اندازه چیزایی که واقعا لازم بود و لیست کرده بودم چیز میخریدم. اگه یه چیزی به چشم میخورد و دلم میخواست انقدر باید حساب و کتاب میکردم که آیا بتونم بخرم یا نه. محمد دائم سفارش میکرد تا میتونیم باید دور و بر خرج و مخارجمون رو خط بکشیم و باید یه مقدار از پولمون رو پس انداز کنیم برای روز مبادا. 2-3 سال بعد از ازدواج و عروسیمون مشکل زمینای پدرم حل شد و زمیناش حسابی ارزشمند شد. پدرم هم زمیناشو فروخت و کلی شرایط مالیشون عوض شد. خونه‌شون رو عوض کردن و کل وسایلشون رو عوض کردن و وسایل نو خریدن. اون زمان بود که خواهرم هم نامزد کرد.
پدرم یه نامزدی مفصل براش گرفت و یه جهیزیه خیلی خوب که چند برابر جهیزیه من بود. از اون طرفم یه عروسی مفصل و شیکی براش گرفت که سالها تو فامیلمون از عروسیش تعریف میکردن. خدا شاهده من ناراحت نشدم. وقتی که میدیدم جهیزیه‌اش با جهیزیه من از زمین تا آسمون فرق داره خودم هم خوشحال بودم، چون میدیدم که جهیزیه مفصلی داره. تازه خودم هم جلوی خانواده همسرم بهش افتخار میکردم. شوهرم اون زمان خیلی دلش بچه میخواست و دائم اصرار میکرد که بچه دار بشیم، ولی من قبول نمیکردم. بهش میگفتم ما الان زندگیمون هیچ جایی برای بچه نداره. اصلا ما زندگی جالبی نداریم که بخوایم بچه دار بشیم. خودم کلی حسرت تو دلمه و هیچ وقت نتونستم چیزایی رو که میخوام بخرم، کارایی رو که میخوام بکنم. حالا انگار اون بچه اومد و حسرت خودمم تو دلش موند. چه فایده ای داره؟ تا زمانی که شرایط مالیمون خوب نشه و اجازه نده بهمون که هر امکاناتی که بچه لازم دارد و براش فراهم کنیم، من بچه دار نمیشم. تنها اختلاف ما با هم دیگه همین بود. محمد خیلی مهربون بود و عاشقم بود. نه دوست و رفیقی داشت و نه کاری میکرد که من از دستش ناراحت بشم. همه اختیارات زندگیمونم دست خودم بود. تنها مشکلمون مشکل مالی بود که اذیتمون میکرد. مخصوصا بعد از ازدواج خواهرم، پدرم برا برادرم هم یه مغازه گرفت. برادرم هم ازدواج کرد و بازم پدرم برا برادرم هم خرید بازار آنچنانی و عروسی خیلی مجلل گرفت. من و محمد تو زندگیمون فقط سالی یک بار از طرف شرکت چند روزی بهمون یه جای کوچیک میدادن و میتونستیم بریم مسافرت. خواهرم رو میدیدم که مثل آب خوردن میرفتن شمال و مسافرت های خارج از کشور. یه موقع هایی که خونه پدر و مادرم جمع میشدیم و صحبت میکردن از مسافرت هاشون، من فقط نگاهشون میکردم، چون من تنها کسی بودم که حرفی برا گفتن نداشتم. خواهر و برادرم خیلی راحت از تورهای خارج از کشور و هزینه‌های دلاریش حرف می‌زدن که اصلاً براشون مهم نبود. یه موقع پیش خودم حساب کتاب می‌کردم که ببینم چقدر میشه که شاید اگر منم حسابی پس انداز کنم و از همه خرج و مخارج زندگیم بزنم بتونم باهاشون برم. ولی وقتی که خوب دقت می‌کردم و حساب می‌کردم می‌دیدم بدون خرج و مخارج و خریدی که بخوام بکنم فقط اون تور چند روزشون اندازه 1 ماه درآمد شوهرم میشه. یه موقع‌ها شوهر خواهرم به محمد میگفت شما نمیتونید بیایید یکم دور و بر خودتون رو جمع و جور کنید و بیایید با ما بریم، دور همی خیلی خوش میگذره. ولی شوهرم فقط لبخند میزد و میگفت نه بابا، الان اینطوری که شماها دارین میگین کل درآمد 1 ماه منه. ما فعلا نمیرسیم همراهیتون کنیم. انشالله سالهای آینده که بعداً شاید بتونیم یه جورایی درآمد بیشتری داشته باشیم و باهاتون همراه بشیم. ولی من خیلی ناراحت می شدم و اونجا به روی خودم نمی آوردم. گاهی بهشون می گفتم بیایید بریم مملکت خودمون رو بگردیم، بریم شهرهای ایران رو ببینیم. اصلا خودم رو مشتاق نشون نمی دادم. ولی وقتی که می رسیدم خونه کلی ناراحت می شدم. یا اگه بعد چند روز در جریان قرار می گرفتم دارن کاراشون رو می کنن برن مسافرت، یا تا می رفتن و برمی گشتن از خاطراتی که برام تعریف می کردن و با هم می گفتن و می خندیدن کلی اذیت می شدم. ولی محمد اعتنا نمی کرد و به منم می گفت چرا خودتو اذیت می کنی؟ هر کی یه زندگی داره که باید از زندگی خودش راحت باشه. تو ناراحت نشو. شایدم دری به تخت خورد و وضع مالی ما خوب شد و یه روزی تونستیم باهاشون هم سفر بشیم. من راستش
توقعی از کسی نداشتم، ولی خیلی دلم گرفته بود از اینکه زمانی که تو خونه پدر و مادرم بودم و وضع مالیشون خوب نبود، یه جهیزیه ساده در حد توانشون به من دادن. کلی هم ازشون تشکر کردم، ولی ناراحتیم از این بود که بعد از اینکه پول به دستشون رسید و دیگه وضع مالیشون خوب شد، انگار نه انگار که منم عضو اون خانواده بودم. یه بار یه کمکی به من بکنن، یا اینکه مسافرتایی که با هم میرفتن یه تعارفم به من بکنن. چون چند بار پیش اومده بود که پدر و مادرم هم با خواهر و برادرم رفته بودن مسافرت. کلی بهشون خوش گذشته بود، کلی با هم خاطره میگفتن و تجدید خاطره میکردن. من دلم میخواست یک بارم که شده تو این سفراشون حتی خودم و تنها، شوهرم هم نبرم با خودشون. میگفتم حداقل حالا که این پول دستشون اومده، خب منم یه زمانی عضو اون خانواده بودم. ولی اونا یه طوری رو زندگی من حساب میکردن که انگار من جدایی از اونا بودم. بزرگتر بودم و زودتر رفته بودم سر خونه و زندگیمو دیگه اصلاً به حساب نمی آوردنم. چند سالی گذشت، ما زندگیمون همچنان روی حساب و کتاب بود. توی این سالها شوهرم تونست از اداره وام بگیره و یه ماشین معمولی بخریم. پیشرفت ما همین بود و این که تونستیم یه خونه یکم بزرگتر از خونه قبلیمون رهن کنیم و دیگه اجاره خونه ندیم. این در حالی بود که خواهر و برادرم با کمک‌های پدرم پیشرفت‌های چشمگیری تو زندگیشون کرده بودن. خواهرم خونه‌شو با تمام وسایلش عوض کرده بود که حتی من وقتی که دیدم وسایلشون نو و تمیزه، چند تا از وسایلشونو مثل یخچال و مبل و فرشاشونو ازش برداشتم و قبول کرد که خود پولاشو بهش بدم. یه مقدار از درآمد و اختصاص دادم به باشگاه رفتن، چون دلم میخواست سرگرم باشم و خیلی با خواهر و برادرم رفت و آمد نداشته باشم. همون ماهیانه میرفتیم خونه پدرم و اگر یه موقع چند ماه یک بار دعوتمون میکردن خونه هاشون. بقیه روز رو تو خونه بودم و چون بچه‌ای هم نداشتم حسابی حوصله‌ام سر میرفت. وقتی که رفتم باشگاه خیلی برام بهتر شده بود، روحیم عوض شده بود، دوستای جدیدی پیدا کرده بودم. اون باشگاه هم چون تو محله خودمون بود، دوستامم همشون زندگیاشون در حد خودمون بود. ما دوستای خوبی شده بودیم برا هم. هر ماه دور هم جمع می شدیم تو خونه هامون و هر ماه یه چیز مختصری عصرونه درست می کردیم و دور هم می خوردیم. یه بار که حرف مسافرت پیش اومد با دوستام که با هم یه شهری بریم و بگردیم، یکی از دوستام گفت من یه دوستی دارم که خیلی وضع مالی خوبی داره، سنش هم از ما بالاتره، ولی خانم خیلی خوبیه. شمال یه ویلا دارن که اگر من بهش بگم حرفی نداره که خودشم با همون بیاد و چند روزی میریم دور هم و خوش میگذرونیم. ما همگی خوشحال شدیم و استقبال کردیم. قرار شد با مهین دوستش قرار بذاره و بریم شمال. به محمد گفتم و محمدم قبول کرد. داشتیم دیگه کارامونو میکردیم که بریم که وقتی صحبت از مهین شد فهمیدم خانم یکی از کارخونه دارای مطرح ایرانه که وضع مالی خیلی خوبی دارن. ما قرار گذاشتیم و 2 تا از دوستام که ماشین داشتن با ماشیناشون اومدن. من و دوستم و یکی دیگه از دوستام قرار شد با مهین بریم. سر کوچه ما قرار گذاشتن و وقتی که اومد دنبال ما دیدم یه ماشین مدل بالا که خیلی کم من اون ماشین رو تو شهر دیده بودم اومد جلوی در کوچه و وایساد. وقتی سوار شدیم و تو جاده را افتادیم من با ماشین خودمون مقایسهش میکردم که انگاری تو هواپیما نشسته بودم. یه ماشین شیک و بی سر و صدا که انقدر احساس راحتی میکردم که دلم نمیخواست حتی به ویلا برسیم.
وقتی که رفتیم و به ویلا رسیدیم دیدم چه ویلای بزرگ و شیکی. هممون دهنمون باز مونده بود. 6 تا اتاق خواب داشت. هر کدوم تختای بزرگ 2 نفره توش بود. وقتی که رفتیم داخل یه آقای تو ویلا بود که قبل از رفتنمون مهین بهش تلفن کرده بود و اونجا رو مرتب کرده بود. مهین گفت راستش خیلی وقته که من نیومدم اینجا. به خاطر همین گفتم که کارگرمون بیاد و ویلا رو مرتب کنه. من با خودم میگفتم چقدر اینا بی‌ذوقن. ویلای به این بزرگی و شیکی. اگه ما بودیم هر هفته پا میشدیم میومدیم اینجا و کلی خوش میگذروندیم. هر طوری بود رفتیم تو ویلا و مهین گفت هر کدومتون برید یه اتاق برا خودتون بردارید و لباساتون رو عوض کنید که راحت باشید. ولی اینم بگم که این چند روز رو باید مهمون خودم باشید. اینقدر من و دوستام خوشحال شدیم که حد نداشت، چون ما هر کدوممون یه مقدار کم پول برداشته بودیم و کلی حساب و کتاب کرده بودیم که ماهیانه باید کلی از خرج و مخارج ماهای بعدمون چشم پوشی کنیم تا بتونیم این چند روز رو با هم خوش باشیم. روز اول تلفن کرد به یه آقا و سفارش داد برامون میوه و مواد غذایی و بهترین آجیلا رو بیارن. بعدم همه رو چید رو میز و گفت بچه‌ها راحت باشید. دلم میخواد حالا که وقت گذاشتید و اومدید حسابی بهتون خوش بگذره. ما از وقتی که با هم قرار گذاشته بودیم بریم مسافرت تصمیم گرفته بودیم 3-4 روزی بمونیم. هر روز همگی میرفتیم بیرون و خیابونا رو میگشتیم. وقتی هم که میرفتیم رستورانی جایی که غذا بخوریم هرچی تعارف میکردیم مهین قبول نمیکرد و میگفت من از روز اول باهاتون قرار کردم که تعارف نکنید و این چند روز مهمون من باشید. خلاصه مهین خانم یه خانم خیلی خوب و مهربون و خوش برخورد بود. اهل بگو و بخند. یه موقع که داشت میخندید و با همون صحبت میکرد من همینطور تو صورتش نگاه میکردم و میگفتم خدایا ما بنده توییم و یه همچین آدمایی هم بنده تو. آخه چه فرقی بین ما هست که اینا انقدر دارن تو امکانات زندگی میکنن و هرچی بخوان اطرافشون هست، ولی ما باید به سختی زندگی کنیم و زندگیمون به سختی بگذره. خونه و زندگی مهین پیش زندگی خواهر و برادرام هیچ بود. وقتی که اون چند روز تموم شد و کلی به همون خوش گذشت همگی برگشتیم به خونه هامون. وقتی که رفتم خونه مادرم اینا جلوی خواهر و برادرم کلی به مهین افتخار کردم و کلی ازش تعریف کردم که یه دوستی دارم که یه ویلای بزرگ و شیک داره و کلی برامون خرج کرد و به همون خوش گذشت. مهین خانم میگفت من 2 تا دختر دارم که هر دوشون خارج از کشور زندگی میکنن و من و شوهرم ایران تنها هستیم. هر موقع دلتون خواست خبرم کنید که منم میام باهاتون و چند روزی رو با هم خوش میگذرونیم. چند وقتی که از اون سفرمون گذشت یه روزی که از دوستام یه مهمونی داشت که مهین رو هم دعوت کرد. وقتی که اومد دیدم چه طلاهای سنگین و چه لباسای شیکی و چقدر به خودش رسیده. اون روزم بازم کلی حسرت خوردم. دوباره رو به آسمون کردم و گفتم آخه خدایا عدالتت رو شوی. آخه اینا آدمن و ما آدمیم. من دیگه از روزی که مهین رو دیده بودم هر وقت بیکار می شدم کلی با خدا گلایه می کردم. از وقتی که خونه و زندگی مهین رو دیده بودم کلن از زندگی و خونه خودم سرد شده بودم. با محمد همه سر ناسازگاری می زاشتم. هر موقع با هم حرفمون می شد فقط بهش سرکوب می زدم که چی کار کنم. دست به هر چی می زنم باید حسرتش رو بخورم. هر موقع دلم می خواد یه چیزی بخرم نمیتونم. یه وسیله اگر خراب بشه باید کلی حساب و کتاب کنم و پول ندارم که وسیله جدید بخرم. باید همونو ببرم و درستش کنم. خونه و زندگیمو که نگاه میکردم
حالم گرفته میشد. وسایلمو که نگاه میکردم حالم بد میشد که نمیتونم یه تغییری تو زندگیم بدم. یه روز که مادر محمد تلفن کرد و کلی مثل همیشه احوال پرسی کرد، گفت به محمد گفته با خودت صحبت کنم. شما چند ساله که ازدواج کردید و ما دلمون میخواد نوه‌مونو ببینیم. یه بچه بیارید و دل ما رو خوش کنید. تا مادر محمد این حرفو زد، من که مدت‌ها بود منتظر یه جرقه بودم که خودم رو خالی کنم، سریع از کوره در رفتم. انگار که بغض این چند سالم شکسته شد. گفتم ای خانم جون، ببخشید، پسرت سفیره، وکیله، دکتر یا مهندس؟ آخه چی داره که بخواد ارثی به پسرش برسه؟ چی داره که پس فردا بچهش بهش افتخار کنه و بخواد پا جاش بذاره و بگه من چنین پدری دارم؟ آخه چی داره که ما بخوایم بچه دار بشیم؟ یه زندگی معمولی برام درست کرده که برای هر وسیله خریدن باید کلی خرج و مخارج دیگم رو بزنم یا اینکه بی خیال خریدن اون وسیله بشم. انقدر حالم بد شده بود که فقط تون تون حرفامو میزدم و نمیذاشتم که اون پیرزن طفلی صحبت کنه. مادر شوهرم هم که دید من حسابی داغونم، هیچ حرفی نزد و بدون هیچ حرفی گوشی رو قطع کرد. محمد که خیلی مرد آرومیه و اصلا اهل داد و بیداد کردن نیست، خیلی از حرفام ناراحت شد. گفتش نباید با مادرم اینطوری حرف میزدی. گفتم خوب کردم، دلم میخواست اینطوری حرف بزنم. بذار بدونه که پسرش همچین زندگی خوب و جالبی نداره که حالا بچم میخواد. بعدم رفتم تو اتاقم و رو تختم دراز کشیدم و کلی گریه کردم. از اون روز تا چند وقت رابطمون با محمد شکراب شده بود. یه غذایی درست میکردم، میذاشتم روی گاز و میرفتم باشگاه و چند ساعتی اضافه تو باشگاه پیش دوستام میموندم که کمتر بیام تو خونه و پیش محمد باشم. چند وقتی گذشت و بعد از چند وقت یکم رابطمون بهتر شده بود، ولی بازم در حد خیلی معمولی. نه صحبتی با هم میکردیم و نه کاری به کار هم داشتیم. چند وقتی که گذشت دیگه مادر شوهرم اصلا به هم تلفن نزد. چند باری محمد به هم التماس میکرد که یه زنگ بزن با مادرم صحبت کن. اون روز با حرفات خیلی دلش شکست. یه زنگ بزن بهش بگو که اون روز اعصابت خورد بوده و ازش معذرت خواهی کن. ولی من قبول نمی کردم و بهش می گفتم من عذرخواهی نمی کنم. اون روزم چیز بدی نگفتم. حقش بود. نباید تو زندگیم دخالت می کرد. ولی راستش من به محمد چیزی نمی گفتم. پیش خودم اصلا روم نمی شد که به مادر شوهرم زنگ بزنم. خلاصه هر طوری بود چند وقتی گذشت تا اینکه یه روز یکی از دوستان مهمونی گرفت و قرار شد همگی مثل همیشه بریم اونجا. اون روز مهینم دعوت کرده بود. ما که رفتیم و همه اونجا جمع شدیم دیدیم مهین نیومد. صاحب خونه بلند شد و زنگ زد بهش که بپرسه چرا نیومده. مهین گوشی رو برداشت و عذرخواهی کرد که یه کاری برام پیش اومده و نمیتونم بیام. اون دوستمون که دوست صمیمی مهین بود و باب دوستی ما رو با مهین باز کرده بود، گفت مهین گرفتاره و نمیتونه بیاد. یکی از دوستام خندید و گفت مگه این پولدارا گرفتاری هم دارن؟ این پولدارا کلن از ما بهترونن. مگه از گرفتاری چیزی هم سرشون میشه؟ دوستم که دید این حرف زد گفت شما ظاهر مردم رو میبینید. اگه بدونید مهین چه گرفتاریایی داره شاخ در میارید. حالا وایسید، هنوز زوده. بذارید باهاتون صمیمی‌تر بشه، خودش براتون از زندگیش تعریف میکنه. ما که همگی حساس شده بودیم هر کدوم ازش میپرسیدیم آخه مگه چه زندگی داره؟ آخه مگه چه گرفتاری داره؟ دوستمون که دید ما خیلی حساس شدیم شروع کرد به تعریف کردن از زندگی مهین.
گفت زمانی که من چندین سال پیش با مهین آشنا شدم، یه روز حالم خیلی بد بود. رفته بودم درمونگاه. اون روز مهین خیلی سراسیمه با یکی از دختراش اومد و همینطور که دخترش داد و بیداد میکرد رفتن توی اتاق دیگه. من که سرم بهم وصل بود و تو اتاق روبروشون بودم، فقط حرفاشون رو میشنیدم که به دکتر میگفت دکتر خیلی اذیتم میکنه. همینطور داد و بیداد میکرد و میگفت دکتر خیلی اذیتم میکنه. دکتر که دید نمیتونه باهاشون صحبت کنه، مهینو از اتاق بیرون کرد و شروع کرد با دخترش حرف زدن. مهین که دید دکتر از اتاق بیرونش کرده، اومد تو اتاق روبرو که من بودم و شروع کرد به گریه کردن. من که اون روز تیپ و قیافه‌شو دیدم و فهمیدم باید خیلی پولدار باشن، گفتم خانم خودتون رو اذیت و ناراحت نکنید. خب هر کسی یه مشکلی داره. تا من این حرفو زدم، مهین که حسابی دلش پر بود شروع کرد به صحبت کردن و گفت وقتی با کسی حرف میزنم یکم آروم میگیرم، سبک میشم. منم که دیدم خیلی دلش پره، سعی کردم که بهش نزدیک بشم و یه جورایی درکش کنم. اینطور شد که ما از اون روز با هم دوست شدیم. مهین زمانی که مجرد بوده و تو خونه پدرش بوده، مادرش خیلی زود فوت کرده بوده و پدرش هم وضع مالی خوبی داشته، کارخونه دار بوده. یه برادر داشته که از زمانی که به دنیا اومده بوده مشکل ذهنی داشته. هم مشکل ذهنی داشته هم مشکل حرکتی. شوهر مهین اون زمان یکی از کارگرای کارخونه پدرش بوده که خیلی چرب زبون بوده و خودشو حسابی تو ذهن پدر مهین جا کرده بوده و کم کم بهش نزدیک شده بوده. یه روز مهین رو از پدرش خواستگاری میکنه. وقتی که میاد خواستگاری مهین، انقدر خودشو تو دل پدر مهین جا کرده بوده که دیگه اون بهش اطمینان داشته که بدون هیچ حرف و حدیثی به مهین میگه که این پسر خوبیه و چند سالیه تو کارخونه کار کرده و از همه فوت و فن کارخونه سر در میاره. اگه تو باهاش ازدواج کنی، من چون پسریم ندارم که کمک حالم باشه، شوهر تو میشه، همه کارم و کمک دستم میشه. مهینم قبول میکنه که باهاش ازدواج کنه. اونا با هم ازدواج میکنن و وقتی که چند ماهی از ازدواجشون میگذره، مهین ناخواسته باردار میشه و دیگه زندگیشونو یه جورایی جلو میبردن. پدر مهین بیماری قلبی داشته و این دختر تنها دخترش بوده که بعد از اون همون پسری بوده که مشکل داشته. کل کارخونه رو میده دست دامادش تا مدیریت کنه. چند وقتی که میگذره، مهین تو رفت و آمدهای شوهرش دقت میکنه و حساس میشه و متوجه میشه که شوهرش یه مرد فاسد و بی‌بندوباریه که انقدر تو کاراش دقت میکنه و حواسش بوده که تا اون زمان نذاشته بوده که هیچکس از کارا و حرکاتش متوجه بی‌بندوباریش بشه. دیگه چند سالی از زندگیشون گذشته بوده و دختر مهین 5 ساله شده بوده که دیگه حسابی شوهرش تو کارخونه رخنه کرده بوده و حسابی سوء استفاده هاشو کرده بوده. مهین طفلی که خیلی کارای شوهرش رو میدیده و میدونسته چه مرد خیانتکاریه، ولی چند باری با زنای مختلف دیده بودتش. به خاطر اینکه پدرش بیماری قلبی داشته، دلش نمی اومده بره به پدرش بگه که خدایی نکرده اتفاق بعدی براش بیفته. پیش خودش میگفته که پدر من تنها امیدش به شوهر منه. اگه برم و همه ی حرفا رو بهش بزنم ضربه بعدی میخوره. خلاصه مهین که طفلی تمام این سالها به خاطر بیماری پدرش همه کارهای شوهرش رو تحمل کرده بوده، یه روز متوجه میشه که ناخواسته دوباره باردار شده.
مهین که چاره ای نداشته هر طوری بوده این چند ماه رو هم طاقت میاره تا اینکه دختر دومش هم به دنیا میاد که وقتی دختر دومش به دنیا میاد یه روز پدرش حالش بد میشه و از دنیا میره. وقتی که پدرش از دنیا میره اون پسر بچه‌ای که مشکل ذهنی حرکتی داشته و تو خونه پیش پدرش بوده رو مهین چاره‌ای نداشته و باید می آورده خونه خودشون. یه روز که به شوهرش میگه من باید برادرمو بیارم پیش خودمون، شوهرش میگه نه، اصلا صلاح نیست، تو اصلا نمیتونی ازش مواظبت کنی. ولی مهین میگه من چاره‌ای ندارم و من تنها برادرمه و میخوام ازش نگهداری کنم. یه روز میره خونه پدرش و وسایل مورد نیاز برادرش رو جمع میکنه و اونو میاره خونه خودش. وقتی که برادرش رو میاره شوهرش که چشم دیدن برادر رو نداشته از همون روزای اول سر ناسازگاری بر میداره و کلی کتکش میزنه. اینکه بعدم بهش میگه برادرت عقب مونده است و نباید تو زندگیمون بیاریش، همه زندگیمونو به گنگ کشیده، اون از غذا خوردنش، اون از حرف زدنش، کل فرشا رو به گنگ کشیده و باید بیرونش کنی. مهین میره و یه پرستار میگیره برا برادرش و بعدم یکی از اتاقای خونش رو درست میکنه که برادرش بره و کل روز رو تو اون اتاق بمونه. اصلا نمیذاشته برادرش از اون اتاق بیرون بیاد و جلو چشم شوهرش باشه. ولی این مرد همش غر میزده و ناراحتی میکرده که برادر تو این چنین و آنچنانه. ولی در آخر که دیده هیچ جوره نمیتونه مهین رو راضی کنه بهش میگه من بازم بچه میخوام، چون تو 2 دختر آوردی باید اینقدر بچه بیاری تا بچه‌مون پسر بشه، ولی تا برادرت اینجاست من میترسم. وقتی که مهین میپرسه که از چی میترسی میگه میترسم باردار بشی و تو بارداریت به برادرت نگاه کنی و بچه ما مثل برادرت عقب مونده به دنیا بیاد. دائم سرکوب برادر مهین رو بهش میزده و دیگه مهین که میبینه با 2 بچه و این زندگی که انقدر آشفته است جایی برای برادرش نیست، برادرش یه جورایی قوز بالا قوزش شده، میره و پرسجو میکنه و یه آسایشگاه خوب پیدا میکنه و با اینکه اصلا دلش نمیخواسته که برادرش از خونشون بیرون بره ولی چون چاره ای نداشته برادرش رو میبره و میسپره به آسایشگاه. از اون طرف چون برادرش مشکل داشته ارثیه‌ای هم بهش نمیرسیده و اون ارث و میراثی که به مهین رسیده بوده کلاً با پولا و درآمدهای شوهرش قاطی شده بوده. مهین چاره‌ای نداشته و با همه مشکلات شوهرش میساخته که فقط بچه‌هاشو به سر و سامون برسونه. چند سالی که میگذره و دخترها بزرگ میشن، دخترام شده بودن مثل پدرشون. هر موقع هم که مهین به دختراش تذکر میداده شوهرش باهاش دعوا میکرده که چی کارشون داری، بذار آزاد زندگیشونو کنن، چقدر اذیتشون میکنی. خلاصه یه جورایی هم مهین دلش به حال دختراش میسوخته، همین که زندگی آشفته و بی بند و بارشون رو تربیت دوگانه دخترها رو خراب کرده بوده. مهین همیشه میگفت این که از قدیم میگفتن زندگی ما از بیرون مردم رو کشته و از تو خونه خودمونو شده همین زندگی من. یه مدت که میگذره یه روز برادر مهین حالش بد میشه و از دنیا میره. وقتی که برادرش از دنیا میره از آسایشگاه تلفن میزنن به شوهرش و میگن برادر خانومت فوت شده، بیاین و ببرینش. شوهرش به مهین چیزی نمیگه و یه پولی میذاره در اختیار آسایشگاه و میگه خودتون کارای کفن و دفنش رو انجام بدید. حال خواهرش خیلی بده و نمیتونه بیاد. اونام برادرش رو دفن میکنن. چند ماهی که میگذره
یه روز که میره آسایشگاه به برادرش سر بزنه، موضوع رو متوجه میشه و تازه میفهمه که برادرش فوت شده. ولی از ترس شوهرش اصلا نمیتونسته که بهش بگه که چرا منو در جریان نذاشتی. مهین همیشه میگه من ماشین خوب، بهترین خونه و زندگی و بهترین وسایل رو داشتم، ولی انقدر کمبود محبت داشتم و انقدر تو مشکلاتم غرق بودم که هیچ کدوم از اونا به نظرم در نمی اومد. یه مدت که میذاره تازه مهین متوجه میشه که شوهرش به غیر از با خانومایی که رابطه داشته، با دوستای مردش هم حتی رابطه برقرار میکرده. دختراش هم که مهین همه دلخوشیش بوده و به خاطر اونا این زندگی رو تحمل میکرده، وقتی که بزرگتر شده بودن به خاطر پول زیادی که همیشه تو دستشون بوده رو به مواد آورده بودن و اعتیاد پیدا کرده بودن. اینی که مهین به همه میگفته دخترام خارج از کشور زندگی میکنن دروغ میگفته و دلش نمیخواسته کسی دختراشو ببینه و متوجه اعتیادشون بشه. یه دخترش یه خونه مجردی برا خودش گرفته بوده و مهمونی‌های مختلط میگرفته و کلی نوشیدنی و مواد مخدر براشون تهیه میکرده و با پسرها و مردای مختلف رابطه داشته. دختر دومشم به تازگی با پسری آشنا شده که اونم هر چند ماه یک بار به دخترش میگه زنگ بزن از پدرت پول بگیر و با هم خوش باشیم. چند سالیه باهاش ارتباط داره و به دروغ بهش گفته بالاخره ما با هم ازدواج میکنیم، ولی فقط میخواد که دختر خرجش کنه و زندگیشو بچرخونه. مهین که طفلی همه زندگی و جوونیشو گذاشت که این دوتا دختر رو درست بزرگ کنه و سر و سامون بده، هیچ کدوم گوش به حرفش ندادن و هر کدوم یه راه رفتن. الان میگه از دخترام ناامید شدم و فکر میکنم این همه مال و ثروت پدرم افتاده دست شوهرم و این دوتا دختر که وقتی که بهشون فکر میکنم وقتی که به دستشون برسه همه رو با زحمتی که پدرم اینها رو تهیه کرده اینا همه این انوار رو به باد میدن. خلاصه تو تمام اون زمان که دوست صمیمی مهین از زندگیش تعریف میکرد هیچ کدوممون حرفی برا گفتن نداشتیم و میخکوب شده بودیم. ما هممون میخکوب تو دهن و صورت دوستمون شده بودیم و فقط نگاش میکردیم و گوش میکردیم. هممون تو فکر زندگی مهین بودیم و همینطور دهنمون باز مونده بود که چه مشکلاتی مهین داره که ما حتی فکرش هم نمیتونیم بکنیم. اون روز وقتی که جریان زندگی مهین رو شنیدم و وقتی که مهمونی تموم شد برگشتم خونه و آرامش خونه و محبت‌های محمد رو که میدیدم که چقدر تو خونه‌ام زندگیم آزاده و همه اختیار زندگی دست خودمه و هیچ چیز آرامش منو نمیتونه به هم بزنه، خدا رو شکر میکردم. حتی چند وقت بعد که مهین رو دیدم و فهمید ما از جریان زندگیش با خبر شدیم دیگه با همون درد دل میکرد و میگفت وقتی که شماها زندگی کسایی که وضع مالی خوبی دارن و میبینید فکر میکنید که تو زندگی ما چه خبره و چه خوشیایی ما داریم که شما ندارید و حسرت زندگی ماها رو میخورید. زندگی خودتون رو به شوهر و بچه هاتون تلخ میکنید ولی نمیدونید که ما چجور داریم زندگیمون رو میگذرونیم. الان من حاضر بودم که هیچ پول و ثروتی نداشتم و با نون خالی شکم خودم و بچه هامو سیر میکردم، ولی تو زندگیم یکم محبت و آرامش داشتم که هیچ کدومو ندارم. حتی انقدر ازش چیزای زشت و بد دیده بودم و تو اتاق خودم و روی تختی که میخوابیدم ازش چیزای بدی دیده بودم
که از اون اتاق و تختم بدم می اومد و کلاً سالها بود که اتاقم رو ازش جدا کرده بودم و برا خودم زندگی می کردم. تو رو خدا قدر آرامش زندگیاتون رو بدونید و من شبایی که میخوابم حتی فکرشم نمیتونم بکنم که صبح چی در انتظارمه. یه موقعها فکر میکنم که صبح خبر مرگ دخترم رو برام میارن که از بس مواد مصرف کرده سنگکوب کرده و از بین رفته. یه موقعم فکر میکنم دوست پسر اون دخترم آخرش یه بلایی سرش میاره و فرار میکنه. خلاصه رفت و آمده با مهین و در جریان قرار گرفتن زندگیش چشمم رو به زندگی باز کرد. تازه قدر آرامش و محبت‌های محمد رو فهمیده بودم. کلاً نظرم به زندگی عوض شد. یه روز رفتم یه هدیه برا مادر شوهرم خریدم و ازش معذرت خواهی کردم. دستشو بوسیدم. من میدونستم که مادر شوهرم اون روز ازم دل شکسته شده، ولی وقتی که باهاش صحبت کردم بهم گفت من به دل نگرفتم. شما جوونا خیلی مونده تا گرم و سردی روزگار رو بچشید و چشم و گوشتون باز بشه. چند وقتی که گذشت تصمیم گرفتم که باردار بشم و محمد و مادرش خیلی از این موضوع خوشحال شدم. حالام خدا رو شکر میکنم که زندگی خوبی دارم و از زندگیم راضیم. فقط از خدا سلامتی و آرامش میخوام برای خودم و شوهرم و دخترم. دوستان عزیز، این بود زندگی و سرگذشت النای عزیز. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. اگرم تمایل دارید سرگذشت زندگی خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. ممنون از شما عزیزان که امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودید.